سفر دریچه‌های روشنی رو به جهان هستی برای انسان باز می‌کنه و بیشک یکی از آرزوهای بشر رفتن به نقاط مختلف دنیاست. اما چه خوبه که سفر از خونه آدم یعنی وطنش آغاز بشه و وطن برای من یعنی ایران جان، خونه ای که مهد سیاحت و حکمت و فتوته، مهد قنات و قناعت، سخاوت و نجابت، صداقت و شجاعت و اصالته، خونه ای که وجب به وجبش سرزمین مادری فارس، ترک، بلوچ و کرده، سرزمین مادری لور، تالش و گیلکه، سرزمین مادری بندری و ترکمن و عرب خوزستانه، سرزمین مردمانیه که اتحاد، همدلی و مهربانی بخشی جدا ناشدنی از هویت ملیشونه. سلام، من جواد قارایی هستم. یه ایرانگردم. ایران رو کشوری منحصر به فرد میدونم و قراره در سفرهایی که به بکرترین نقاط ایران دارم زیبایی های کشور عزیزم رو به شما هدیه کنم. کشوری که با تمام وجودم به اون افتخار میکنم. یاد صحبتایی افتادم که دیروز با عشایر قشقایی در مورد تجاوز انگلیسی‌ها به ایرانمون داشتم. فریاد هایغر سربازان دلیر ایران بر فراز این دره و شکست سنگین انگلیسی‌ها در این دره وجود هر ایرانی رو سرشار از غرور میکنه. دارم اون روزها و لحظه‌هایی رو تصور میکنم که این فریاد توی دالون‌های هایغر میپیچیده و چه حس قدرت و غیرتی به سربازای میهن‌پرست و دلیر ایرانی میداده. و با همه وجودم واقعا به سربازان دلیر ایران جانمون از گذشته تا به امروز افتخار میکنم. هایغر! نیروهای انگلیسی رو میکشونن تو این دره تا جایی که میرسه که اینا دیگه در تیر رس بودن، فریاد میزنه هایغر، یعنی هی شلیک کنید. وای واقعا تو عمرم تا حالا همچین دره‌ای با این ژرفا و عمق ندیدم. شنیدن دو واژه تنگ و تنگه آدم رو به فکر تفاوت این دو با هم فرو میبره. برای اینکه تصور شفاف و درستی ازشون داشته باشیم، باید بگم که در تنگ‌ها عرض شیار ایجاد شده از عمق اون کمتره و شیارهایی دراز و عمیق دارن که دارای دامنه‌های پرشیب و گاه دیواره عمودی هستن. الگوی شکل‌گیری تنگ هایغر که من الان در فرازش ایستادم به این شکله که سطح زمین طی میلیون‌ها سال بر اثر نیروهای درونی به آرومی چین خورده و مرتفع شده. حرکت زمین به سمت بالا به منظور تشکیل کوه بسیار آروم اتفاق افتاده و همزمان با ارتفاع گرفتن زمین توی این منطقه جریان شدید آب رودخانه‌ای که کف دره قرار داره درست مثل یک اره برخورد کرده و عمق بیشتری رو به این دره داده و دره هایغر به این شکل به وجود اومده، اونم طی میلیون‌ها سال. راستش من چندان موافق مقایسه بین جاذبه‌های گردشگری طبیعی نیستم، چون خداوند تمام این جاذبه‌ها رو در هر نقطه از این کره خاکی زیبا و بی همتا آفریده. اما وقتی ایران جانمون تا این حد چشم‌اندازهای متفاوت و زیبایی داره، دلیلی برای دست کم گرفتن ایران جانمون و خودمون نمی‌بینم.
حقیقت اینه که ایران عزیزمون جزو چند کشور برتر در بین کشورهاییه که بیشترین تنوع و تعداد جاذبه‌های گردشگری رو در خودشون دارن. پس چطور میشه به تاریخ و فرهنگ و طبیعت و این همه جاذبه ایران عزیزتر از جونمون افتخار نکنیم؟ با همه وجودم عاشق ایران و ایرانیم، اما یادمون باشه که جوگیر این دارایی‌ها نباشیم و سعی بکنیم برای اینکه بیشتر افتخار بکنیم به کشور عزیزمون براش قدمی برداریم، کما اینکه در سالهای بسیار دور تا به امروز نیاکان ما و خیلی از هموطنان عزیزمون جونشون رو که با ارزش‌ترین داراییشون بوده در راه وطنشون دادن تا این پرچم همیشه بر فراز باشه و ما در آرامش و امنیت زندگی بکنیم. بنابراین حتما برای اینکه ما هم قدمی برای این کشورمون برداریم باید تلاش کنیم. هیچ چیزی بهتر از طبیعت به من آرامش نمیده. به نظر من طبیعت که برگرفته از شکوه و حکمت خداونده بهترین طبیبه برای روح و جسم آدم و آرامش میده. و اگر چیزی مشکلی هم تو وجود آدم باشه، به نظر من آدم وقتی که در کنار طبیعت هستش بهش فکر میکنه و ازش آرامش میگیره، همه اون بدیها و همه اون بیماری هایی که به نظر من تو روح و جسم ما وجود داره کم کم از بین میره. به خاطر اینکه این طبیعت پر از انرژی مثبته و هیچ چیز بدی توش وجود نداره. بنابراین آدم وقتی همنشین میشه با طبیعت، انگار همنشین میشه با همه خوبی ها، با همه انرژی های خوب و درونش پر میشه از شکوه و زیبایی طبیعت و خداوند. در حقیقت یکی از مهمترین هدایای خداوند در طبیعت اینه که آرامشی عمیق و اثر بخش به روح و جسم انسان عطا میکنه. اما چشماندازی که من در اون چادرم رو برپا کردم، به جز آرامشی که از مظهر زیبایی و شکوه خداوند سرشار بود، هیجان زیادی هم داشت و به همین خاطر چیزی به نام خستگی در من پدیدار نبود و درونم سرشار از توانایی بود که در طبیعت جاری و ساریه. واقعا حس عجیب و گاهی غم انگیزی دارم وقتی که میبینم چون این دارایی‌های بسیار بی‌نظیر تو کشور عزیزمون ایران جان وجود داره و این بخش بی‌نظیری از مادر طبیعت عزیز که در کشورمون وجود داره خودش نشون دهنده اوج شکوه و زیبایی کشورمونه. و گاهی وقتا خیلی ناراحت میشم از اینکه چرا ما مردم ایران قدر کشور عزیزمون رو نمیدونیم و فکر میکنیم که مرغ همسایه قازه، در صورتی که مرغ ما در حقیقت طاووسه و انقدر جذاب و زیباست، اما شوربختانه نسبت به شناخت و معرفت نداریم. بنابراین فکر میکنیم که مکانهای دیگه در کشورهای دیگه در دنیا خیلی زیباترن و یا حتی کشورهای دیگه از ایران جانمون زیباترن، در صورتی که خب ما جاذبه‌های بی‌نظیر و زیبایی داریم که شناخته شده نیستن و گاهی وقتا هم وقتی که شناخته شده میشن شوربختانه باعث تخریبش میشیم ما. این همه اینا به نظر من به خاطر نبود آگاهی و نبود معرفته. به امید اون روزی که این جاذبه‌های بی‌نظیر ایران جانمون شناخته شده بشن، بهشون معرفت پیدا بکنیم، بهشون عشق پیدا بکنیم و درست همچون مادر خودمون در آغوشمون حفظش بکنیم، نگهداری بکنیم، معرفیش بکنیم زیبایی‌هاشو و قدرشو بدونیم و ازش مراقبت بکنیم. اینجاست که میتونه طبیعت برد داشته باشه و ما هم برد داشته باشیم. بازی برد ما با طبیعت و ما با جاذبه‌های گردشگریمون اون زمانی اتفاق میفته که ازش حفاظت بکنیم، مراقبت بکنیم ازش و خودمون هم ازش استفاده و بهره ببریم. درست مثل خیلی از کشورهای دیگه که جاذبه‌هاشون رو حفاظت میکنن، ازشون بهره برداری میکنن بدون اینکه کوچکترین آسیبی بهش وارد بکنن.
یکی از بهترین لحظه ها در طبیعت مراقبه و راز و نیاز با خداونده، چرا که هیچ چیز بیشتر از برقراری ارتباط معنوی و درونی به انسان آرامش نمیده. اون هم زیر آسمونی که تماشای اونو هر جایی نمیشه تجربه کرد. آسمونی لبریز از میلیون ها ستاره. از این کفشم اول میارم داخل برای اینکه امکان داره حیوانای این دوره ور شغال و کفتار داره اینجا بیان ترتیب کفش منو بدن و وردارن از این بالا پرتش بکنم پایین. اون وقت من تا خونه باید پاورنه را برم. بنابراین بهترین کار اینه که توی طبیعت آدم کفششو بیاره داخل. اما بعد از اینکه غذامو خوردم، جاتون خالی، ماکارونی داشتم، غذامو که خوردم هر آنچه که ظرف و ظروف کثیفم بود و یه خورده غذا هم مونده بود براشم بردم یه درخت حدود 100 متر اونورتر هستش، آویزون اون بالا کردم برای اینکه اگرم حیوانات وحشی به خاطر بوی اون اومدن به سمت من نزدیک شدن دیگه نه منو بخورن، برن اون غذاها رو بخورن و کاری به کار من نداشته باشن تا اینجا راحت بخوابم. و یه نکته جالبی که توی طبیعت وجود داره اینه که هر وقت چادر میخوابید همیشه صدایی وجود داره، یا صدای رودخونه است، یا صدای پشه است، یا صدای باده که میزنه به به چادر و آدم فکر می‌کنه اون پشت خبریه یا حیوانیه. بنابراین خیلی نترسید. معمولا صدای نسیم و باد و حیوانای دیگه است که خیلی خطرناک نیستن و سعی بکنید یه خواب خوب و آرام بخشی داشته باشید و از خوابیدن زیر این آسمون بی‌نظیر بر فراز این دره هایقر لذت ببرید. همه چیز مرتبه، کیسه خوابمو پهن کردم، هوا عالیه و واقعا خستم. الان جون میده فقط بگیرم تا صبح بخوابم. اما دوست دارم که وسطای خوابم گهگاهی بلند شم و آسمون پرستاره اینجا رو نگاه بکنم و ازش انرژی بگیرم. خیلی خسته شدم، امروز خیلی راه رفتم. یه وقت خوابه. عینکم هم بذارم این بالا. همه چیز امن و امانه. خب دیگه میرم بخوابم. شبتون بخیر. هوا فوق العاده است و جای همتون خالیه. صبحتون بخیر. نمیدونید چه خوب خوابیدم و نمیدونید چه حالی داره آدم در خونش رو باز بکنه، در پنجره خونش رو باز بکنه یا زیپ چادرش رو باز بکنه و چشم اندازش این باشه. نگاه کنید این دره هایقر از این بالا چقدر جذاب و زیباست. چی میخوام از این بهتر؟ پر از انرژی شدم. صبح زود بلند شدم، یه گشتی زدم، یه خورده عکاسی کردم، دوباره اومدم خوابیدم. الان ساعت 9 صبح و دیگه سیر خواب شدم. دوست دارم بلند شم یه گشتی بزنم و یه حال جدیدی از دره هایقر بگیرم. ریه‌های من پر از اکسیژن ناب شده و هوا اینجا بسیار پاک و تمیزه، هوای دره هایقر و این چشمانداز بسیار
بکر که انگار وجه الهی توش متجلی شده بیشتر و جذابیت بیشتری پیدا کرده به خاطر بکر بودنش، حال منو پر از انرژی کرده، انرژی مثبت. اما باید خیلی مراقب باشم به خاطر اینکه میتونه خیلی خیلی خطرناک باشه این منطقه. این دیوارهایی که من روش ایستادم و این راههایی که بین این دیوارها وجود داره خیلی گول زننده است و امکان داره آدم گول بخوره، بیاد روی این راهها و یک مسیر رو پیمایش بکنه اما یه دفعه به بن‌بست بخوره یا به پرتگاه برسه. بنابراین برای برگشتن امکان داره که آدم مشکل بخوره و از اون بالا پرت بشه پایین. بهترین کار اینه که اگر به دره هایقر اومدید، چه داخل دره چه بالای دره، حتما از یک راهنمای محلی استفاده بکنید و کاربلد که این مسیرها رو بلد باشه، وگرنه امکان داره که جونمون به خطر بیفته. تماشای هایقر از بالا هیجان زیادی داشت و روح منو به پرواز درآورده بود. اما دره‌ها از داخل هم چشمانداز خاص و منحصر به فردی دارن. بنابراین به سمت ورود به داخل دره به راه افتادم که صدایی توجه منو به خودش جلب کرد. صدای زنبورهای عسل که وجودشون برای بقای طبیعت حیاتیه. در طبیعت شاید همین پیام‌ها و استعاره هاست که به ما انرژی میده، خستگی رو از ما دور میکنه و باعث میشه با انگیزه تر به سفرمون ادامه بدیم. کمی مکث کردم تا زیبایی این موجودات کوچک اما کوشا رو که زندگی و تلاششون اونقدر درس آموزه که خداوند در قرآن سوره‌ای رو به نام اونها نامگذاری کرده تماشا کنم. چه صدایی اینجا پیچیده. وای خدای من، اینجا رو نگاه کنید، چقدر زنبور عسل. من شاید فقط تو عمرم 2 دفعه، با اینکه این همه توی طبیعت سفر کردم، شاید فقط 2 دفعه من کلونی زنبورای عسل رو تو یک جا توی طبیعت دیدم و این الان 3مین جایه. و البته یه نکته‌ای که هست که هیچ وقت به سمتشون نزدیک نشدم. شاید اگر هر کسی دیگه جای من بود میومد بهشون نزدیک میشد و به هر حیله و ترفندی که شده این زنبورا رو از اونجا دور میکرد و عسلش رو برداشت میکرد. اما من حتی یک بار هم این کارو نکردم. علاوه بر این حتی یک بار هم عسل وحشی رو از کسایی که عسل میفروشن نخریدم. چرا؟ به خاطر اینکه خب تمام دانشمندا و پژوهشگرای حوزه زنبور عسل و تولید عسل در حقیقت بر این باورن و این رو بهش ایمان دارن که عسلی که توی حیات وحش و توسط زنبورای وحشی تولید میشه هیچ تفاوتی، تاکید میکنم هیچ تفاوتی با عسلی که زنبورداران دارن تولید میکنن به صورت صنعتی نداره. یعنی عین هم هستن، خاصیتشون عین همه و هیچ تفاوتی نداره، مگر اینکه توی اون عسل شیره شکر چیزی ریخته باشن که اگر از جای معتبر خریداری بکنید به هیچ عنوان این اتفاق نمیفته و اون عسل با عسل وحشی هیچ تفاوتی نداره. حالا دلیل این که من از این عسل‌ها هیچ وقت برداشت نمی‌کنم یا از خارج از این طبیعت توی شهر از عسل فروشا عسل وحشی رو نمیخرم، دلیلش اینه که این زنبورا بسیار کمن توی طبیعت و بسیار مهمه و بسیار حیاتیه وجود زنبورهای عسل برای طبیعت و محیط زیست. چرا؟ به خاطر اینکه مسئول گردافشانی تمام این درختان و همه گیاهانی که توی طبیعت وجود داره همین زنبورا هستن. اگر این زنبورا تعدادشون کم بشه که روز به روز شوربختانه داره کمتر میشه و اگر این عسلشون رو برداریم و خب زنبورا وقتی که عسلشون رو برداشت بکنیم تو فصل سرما دیگه عسلی ندارن، بنابراین از بین میرن، زاد و ولادشون کم میشه، تخم گذاریشون کم میشه و اگر زنبور عسل تعدادش کم بشه گردافشانی کم میشه. اگر گردافشانی گلها و گیاهان و این درختان بنه و پسته‌های کوهی و بادام‌های کوهی و همه درختایی که توی طبیعت وجود دارن اگر اینها کم بشه اکوسیستم به هم میخوره، از بین میره طبیعت و پستانداران، جانوران دیگه، حتی حشرات دیگه از بین میرن و اگر این حیات وحش از بین بره و آسیب جدی ببینه زندگی ما به مخاطره میفته و زندگی انسان‌ها روی کره زمین از بین میره. بنابراین خیلی مهمه که به هیچ عنوان دست به کندوی عسل‌ها و دست به در حقیقت کلونی زنبورای وحشی، زنبورای عسل وحشی توی طبیعت نزنیم، به هیچ عنوان از عسلشون برداشت نکنیم و به هیچ عنوان تاکید میکنم به هیچ عنوان از عسل‌های وحشی که فروش میره توی شهرها از اونها تهیه نکنیم، از اونها خرید نکنیم و سعی بکنیم که اینها رو حفظ بکنیم، بهشون نزدیک نشیم و مراقب طبیعت باشیم، به خاطر اینکه وجود این زنبورها برای گردافشانی و برای بقای طبیعت بسیار بسیار مهمه. بهتره هر چه زودتر اینجا رو ترک بکنم تا منو نزدن، با اینکه هیچ برداشتی نکردم اما امکان داره بهم حمله بکنم و من رو یک جانور مهاجر بدونن. شوربختانه آموزش در رابطه با حفظ محیط زیست بین مردم در ایران بسیار اندکه. به همین خاطر طبیعت در مناطق مختلف کشور آسیب‌های زیادی دیده. اما هنوز هم برای حفاظت از طبیعت که مظهر زیبایی و حکمت خداونده فرصت هست.
به شرطی که در این خصوص آموزش‌های خوبی به همه مردم، به خصوص مردم طبیعت نشین داده بشه. در نهایت با یه پیمایش نچندان طولانی به داخل تنگ رسیدم. تنگی که به دلیل وسعت و ژرفای زیادش خودم رو در اون به اندازه یک قلب سنگ می‌دیدم و تا به حال هرگز در دره‌ای به این عمق حضور نداشتم.